روز 4 فوریه کمیته بین المللی المپی اعلان کرد که 15 ورزشکار علاوگی روس و مربیان آنها را به بازی‌های المپی پیونگچخان دعوت نمی‌کند. این 15 نفر در بین 28 ورزشکار روس هستند که از سوی دادگاه بین المللی ورزشی بیگناه دانسته شدند. روز 1 فوریه این دادگاه که قرارگاهش در شویتزاریا می باشد، حکم کمیته بین المللی المپی را از اعتبار ساقط نموده اجازه داد که افراد یاد شده در مسابقه های ورزشی اشتراک کنند. با قبل دادگاه ورزشی استفاده ورزشکاران روس از برنامه دوپینگ در بازی‌های المپی سال 2014 در شهر سوچی روسیه شهادت کافی پیدا نکرد. از این رو دادگاه عیبنامه 28 ورزشکار روس را لغو نمود. توماس باخ رئیس کمیته بین المللی المپی قرار دادگاه را تنقید کرد. حکم دادگاه برای کمیته بین المللی المپی خیلی هم نگران کننده است. ما چنین انتظار نداشتیم. متاسفانه ما فقط درباره سبب‌های این قرار آگاهی داریم. ما بی‌صبرانه طلب می‌کنیم که شرح مفصل در این باره پیشکش شود، ولی دادگاه می‌گوید که چنین شرح آخرهای ماه روان تقدیم خواهد شد. با اشاره به عیبنامه وزنین، این مهلت قابل قبول نیست. هیئت روسیه از شرکت در بازی‌های المپی پیونگچخان محروم شده است، ولی ورزشکاران این کشور می توانند به طور انفرادی در هیئتی به اصطلاح دسته المپی ورزشکاران از روسیه اشتراک کنند. با این وسیله 169 ورزشکار روس حق سبقت در بازی‌های المپی پیونگچخان را که روز جمعه 9 فوریه رسما آغاز می‌شوند حفظ نمودند.